دم صبح خیابان بهار به تب باکره ای گم شده در جنگل فقر، اسمتی سوخته در نشعه‌ای از منقل فقر، علم دین شده افراشته بر سردر شهر و شما از پس یک شیشه تماشاگر شهر. چه نمازیست که از غافل غافل ماندید؟ شرفی برد و شما سوره یاسین خواندید؟ نرم و آهسته پس شیشه تماشا کردید، گرگ زد گله پر از خون شد و حاشا کردید. گرگ‌ها برتان را به چپاول بردند، گرگ‌ها برتان را به چپاول بردند، خواب بودید تنش را به تناول بردند. منم آن دخترک ساده بنبسته بهار، گوش باشید که من قافیه پرداز شدم، هوش باشید که قطاله صدراز شدم. شیخ فرهیخته که رسم ادب میدانی و مرا جانم و قربان و جگر میخوانی، روی پیشانی اگر داغ عبادت داری، طلب میوه ممنوع به خلوت داری. روی پیشانی اگر داغ عبادت داری، طلب میوه ممنوع به خلوت داری. من ز شرعی شدن میل تو بدنام شدم، لایق ضربه 80 اسلام شدم. ای کسانی که مرا کافر دین میخوانید، خودتان پای همین دین خدا میمانید. آفت زده شهر، آفت زده این باغ هرس میخواهد، پر سیمرغ ز آشوب قفس میخواهد. شب به نظر کرکورانه که سیراب شدید و شکم سیر ز من فاتح محراب شدید. من و منهای ز من خسته تری افتادند، پشت دیوار همین مسجدتان جان دادند. نان من راحت الالقوم گلوتان شده است، عرق زحمت من شرب سبوتان شده است. بس کنید این همه انکار قباحت دارد، یک نفر این تبر فتنه زمین بگذارد.